اگه تصمیم گرفتی بیای ترکیه و دانشجو بشی قبلش باید یه سری اطلاعات داشته باشی، مثلا اینکه میتونی دانشگاه دولتی بری یا باید حتما خصوصی ثبت نام کنی، واسه چه رشته‌ای میتونی اپلای کنی، اصلا مرحله اول چیه، یا اینکه هزینه زندگی دانشجو توی ترکیه چقدره. پس اگه تا الان منو سابسکرایب نکردی همین الان سابسکرایب کن، لایک کن و بشین و تا آخر ویدیو رو تماشا کن. برای ثبت نام تو دانشگاه ترکیه شما دو راه دارید، یا دولتی یا خصوصی. برای دولتی شما باید برای مقطع لیسانس امتحان یوس یا SAT بدید که امتحان یوس واسه هر دانشگاهی متفاوته، خود دانشگاه برگزار میکنه که برای رشته های مثل دندون پزشکی و داروسازی حدودا نمره 100 میخواد. اما اگه گپ تحصیلی دارید یکم شانستون کم میشه واسه این رشته ها، ولی خب بازم میتونید شانستون رو امتحان کنید. دانشگاه خصوصی این امتحانا رو نداره، یعنی امتحان یوس و SAT رو لازم نیست بدید، با دیپلم و شرط معدل میتونید ثبت نام بکنید. اما اگه امتحان یوس هم بدید میتونید حتی بورسیه کاملا بگیرید بعضی وقتا. اما اگه بورسیه کاملا نگرفتید اکثر دانشگاه 25 تا 50% بورسیه تعلق میگیره به دانشجو. برای اینکه بورسیه رو چک کنید من لینکش رو تو دیسکریپشن میذارم، از اونجا اون مخصوص خارجی هست میتونید برید و از اونجا برای بورس شدن اقدام کنید که میگم شرط معدل خیلی توش مهمه. حالا جزو دانشگاه‌های دولتی خیلی خوب میشه دانشگاه استانبول، دانشگاه آنکارا، توی ازمیر هم دوکوزیلول و اگه یونیورسیتیه. از دانشگاه خصوصی هم باهچه‌شهیر و مدیپول میشه گفت که توی ازمیر هم یاشار یونیورسیتی خب خیلی دانشگاه معروفیه. پس اگه شما میخواین مقطع لیسانس اقدام کنید مرحله اول باید انجام بدید، باید شهرتون رو انتخاب کنید، بعدش بشینید لیست دانشگاه ها رو در بیارید، دولتی و خصوصی. ناگفته نماند امتحانی که قراره باید برای ورود دانشگاه دولتی یوس بدید شامل هندسه و ریاضی و هوش میشه. برای مقطع کارشناسی ارشد امتحانی به اسم آلس که شرایط هر دانشگاه متفاوته. مثلا توی ازمیر، چون من تجربه ازمیر رو دارم، اگه یونیورسیتی آلس میخواست اما دوکوزیلول برای خارجی آلس نمیخواست. حالا من توی ویدیوی دیگه کامل مفصل در مورد دانشگاه دوکوزیلول که خودم توش دانشجو شدم و کامل براتون میسازم که اطلاعات دقیق بهتون بدم. ولی اینو بدونید که توی هر دانشگاه شرایط خاص خودشو داره، واسه همین میگم شما اول باید برید شهرتون و دانشگاهتون رو انتخاب کنید، بعد فوکس کنید روی اون دانشگاه که بعد طبق اون شرایطی که اون دانشگاه از شما میخواد برید فراهم کنید. حالا امتحان بدید ندید که به چه شکله. هزینه دانشگاه‌ها به چه صورته؟ دانشگاه دولتی قبلا خب خیلی هزینه کمی میگیره ولی الان داره بیشتر میگیره، ولی در مقایسه با دانشگاه دولتی خیلی ارزون تره. مثلا الان بازم میگم نسبت به رشته و دانشگاه متفاوته، اینو باید برید توی هر سایت هر دانشگاه چک کنید. مثلا الان دانشگاه دوکوزیلول برای مقطع ارشد ترمی 17,000 لیر، یعنی حدوداً 35,000 لیر برای یک سال که بیشتر از $1,000 میشه باید پرداخت کنی. البته میگفتن بعضی از دانشگاه های دولتی توی استانبول اومدن این هزینه ها رو تغییر دادن کردن به مثلا سالی $3,000 و $3,500، ولی بازم در مقایسه با دانشگاه خصوصی خب ناچیز. هزینه های دانشگاه خصوصی نسبت به رشته باز متفاوته که میانگین هزینه ها بین $3,000 تا $10,000. مثلا یکی از دوستای من مهندسی میخوند 7,000 و خورده دلار، حدود $8,000 شده بود. ولی خب رشته های پزشکی و دندون پزشکی و داروسازی خیلی بیشتره. بعضی وقتا برای این رشته از $10,000 تا $50,000 هستش که میانگینش بین $20,000، اما خب $50,000 هم هست، باز بستگی میگم به دانشگاه و رشته داره. خب این شد از هزینه دانشگاه. بریم برای مورد بعدی، اینکه کدوم دانشگاه مورد تایید وزارت علوم ایران است. خب این خیلی مهمه به خاطر اینکه ممکنه شما بعد از تحصیل بخواید برگردید به ایران و حتما باید جایی که تحصیل کردید مورد تایید وزارت علوم باشه و اینو حتما یادتون باشه سالانه باید چک کنید اسم اون دانشگاه، چون ممکنه یه دانشگاهی امسال مورد تایید وزارت علوم باشه بعد سال دیگه نباشه. پس اینو هم حتما حواستون باشه
که چک کنید. البته بیشتر دانشگاه هست ولی خب خیلی بهتره که اینو چک کنید. مورد بعدی خوابگاهه که خوابگاه دولتیه، خوابگاه خصوصی و یا اینکه شما به صورت مجزا برید خودتون خونه اجاره کنید. خب اینا هم بازم هزینه‌های متفاوتی داره. خوابگاه خصوصی باز از نظر کیفیت بهتر از خوابگاه دولتیه، ولی اکثرا ترجیح میدن که مثلا برن 1 سال خوابگاه خصوصی که ارتباط بگیرن، دوست پیدا کنن و واسه سال بعدش بتونن مثلا برن هم خونه بشن و خونه اجاره کنن. اینم باز تصمیم با شماست، ولی اینم یکی از گزینه‌های مهمیه که قبل از دانشجو شدن حتما باید بررسیش کنید. سوال بعدی که پیش میاد مزایای تحصیل یه خارجی توی ترکیه چیه؟ خب خیلی رک و ساده بگم هیچ مزایایی نداره. شما فقط نهایت بهتون یه کارت اتوبوس بدن که برای رفت آمدتون که ماهی 250 لیر بابتش هزینه میکنید که به طور نامحدود بتونید ازش استفاده کنید، که اونم اومدن امسال گفتن اونایی که بالای 30 سالن، یعنی مثلا اونایی که میرن ارشد میخونن 30 سال رو رد کردن دیگه بهشون تعلق نمیگیره. مثلا الان به من تعلق نمیگیره. مزایای خاص دیگه ای نداره برای اینکه مثلا الان اینجا دارید توی دانشگاه ترکیه تحصیل میکنید. من حتی یکی از دوستام که توی دانشگاه دولتی فیزیوتراپی میخوند داشت برام تعریف میکردش که این هر سال دانشجو رتبه اول میشده توی دانشگاه. بعد اینو سال آخر موقع فارغ التحصیلی متوجه شده که دانشجوی اول میشده. بعد که رفته به گفته که چرا هر دفعه که من اول میشدم اسم منو تو برد نمیزنید. خیلی رو گفتن که به خاطر اینکه اگه میزدیم مجبور میشدیم به تخفیف بدیم و تخفیف شامل خارجی ها نمیشه و واسه همینه که ما اصلا نظری مطرح نکردیم که تو اول شدی، یعنی به همین راحتی. یا اینکه مثلا میخواست ارشد ثبت نام کنه گفته بود خب من همون دولتی، من رزومم خوبه، مثلا خب رتبه اول شدم از دانشگاه قبلیم و اینا، تخفیفی چیزی گفتن نه ما هیچ تخفیفی به خارجی ها بابت این موضوع نمیدیم، پس هیچ مزایای خاصی شامل حالتون نمیشه. بعد از اینکه شما تصمیم میگیرید دانشجو بشید و حالا کارهای دانشگاهیتون رو انجام دادید، مهمترین بحث میشه هزینه زندگی. یعنی هزینه زندگی دانشجو چقدره؟ خب 3 تا بخش داره. هزینه اجاره است، یعنی جایی که میخواین اقامت کنید، هزینه خورد و خوراکتونه و هزینه رفت و آمدتون. من به طور میانگین میگم. خب حالا این ممکنه یه ذره بالا پایین داشته باشه. شما اگه بخواید همخونه داشته باشید، یعنی با کسی زندگی کنید، ماهانه بین 8 تا 10,000 لیر هزینه‌تونه، یعنی بیشتر به سمت 10,000 لیر فکر کنید. خب حالا اگه به صورت تنها بخواید خونه اجاره کنید، خب این هزینه خیلی بیشتر میشه. حداقل بخواید دانشجویی حساب کنید روزی بین 200 تا 300 لیر روزانه هزینه‌تون میشه. تازه اگه نخواید همش دائم بیرون غذا بخورید و حالا مثلا زیاد تو عشق و حال باشید، یه زندگی خیلی معمولی که 300 لیرم روزانه در نظر بگیرید تو یک ماه میشه 9,000 لیر. یعنی تا الان 10,000 لیر شد اجاره، 9,000 لیر شد هزینه خورد و خوراک. حمل و نقلم که گفتم یه کارت بهتون میدن که حالا ماهی 250 لیره که حالا نامحدود میتونید استفاده کنید، حالا اونو زیاد در نظر نمیگیریم. یعنی شما میانگین هزینه دانشجو توی ترکیه که بخواد زندگی کنه که بخواد همخونه بشه حداقل 18-19,000 لیر باید در نظر بگیرید که این خیلی مقوله مهمیه. یعنی یه گزینه‌ایه که خیلی از دانشجوها بنده خدا که الان اومدن اینجا واقعا این هزینه‌ها که روز به روزم داره بیشتر میشه داره اذیتشون میکنه. تازه همیشه زندگی دانشجویی زندگی ارزونیه. یعنی شما زمانی که الان به عنوان دانشجو همخونه میشید خب قطعا هزینه قبضاتون کمتر میشه، یه سری هزینه ها رو ندارید، خیلی کمتر از یه آدم عادی هزینه‌تون میشه چون اکونومی تر معمولا زندگی میکنن دانشجوها. مورد بعدی نمره زبانه. شما برای تحصیل توی دانشگاه ترکیه یا باید نمره زبان انگلیسی داشته باشید، مدرک زبان انگلیسی یا زبان ترکی. نگران نباشید اگه مدرک زبان انگلیسی ندارید، دانشگاه ها خودشون یه سری امتحان برگزار میکنن که اون شرکت میکنید، مثلا اعلام میکنه حداقل نمره مثلا 75 مثلا 60. اگه این نمره رو بیارید که دیگه نیازی به مدرک نیست، همون مدرک بهتون میده و میتونید تحصیل کنید. اگه نه بهتون هازرلیک میخوره و باید 1 سال برید هازرلیک بگذارید. حالا دقیقا 1 سال نیست، بازم هر دانشگاهی متفاوته. بعضی دانشگاه 6 ماه 9 ماه فرق میکنه.
ترکی هم همینطوره، یا شما مدرک ترکی ارائه میدید، مدرک تومر، سیوان، یا اینکه دوباره حاضرلیک میخوره بهتون و 1 سال باید ترکی بخونید، بعد دانشجو میشید و میتونید رشته‌تون رو ادامه بدید و تحصیل کنید. به نظر من اگه میخواین انگلیسی بخونید بهتر این که به جای که حالا برید امتحان آیلتس، البته الان در حال حاضر آیلتس رو هم قبول نمیکنن، یعنی دوکوزلول و اگه اینطوری بود، یا تافل میخواست یا پیتی میخواست یا یدسه، که یدسه هم یه امتحان انگلیسی شبیه به آیلتس اما خود ترکیه فقط برگزارش میکنه، یا اینکه امتحان خود دانشگاهش رو میخواست. منطقیه که امتحان خود دانشگاهش رو بدید اگه مدرکی ندارید، چون اونجوری هم باید دوباره واسه امتحان مثل تافل و پیتی کلی هزینه کنید که مدرک رو بگیرید. میتونید بیاد امتحانش هم معمولا آسونتر از امتحانای خود پیتی و تافله. پس این هم شد از مقوله زبان. مراحل اقامت گرفتن بعد از دانشجو شدن چیه؟ قبلا اینطوری بودش که شما بعد از اینکه دانشجو میشدید دانشگاه به شما یه برگه میداد، میتونستید برید یعنی کارهای اقامتتون رو انجام بدید که حالا وقت میگرفتید، بیمه دانشجویی میکردید و اون قبولی دانشگاهتون رو میرفتید اقامت میگرفتید. الان دیگه اینطوری نیست. خود بعد از اینکه مراحل ثبت نام رو انجام دادید، خود دانشگاه با اداره کوچ یعنی اداره اقامت در ارتباط و خودش براتون اقامت میگیره و این اقامت اینجوری نیست که یک بار به شما 4 ساله بدن، شما هر سال باید این اقامت رو تمدید کنید. بعد از اینکه 4 سال تحصیلتون توی ترکیه تمام شد، خب الان باید چیکار کنیم؟ بمونیم، برگردیم، تصمیم چیه؟ خب ترکیه دیگه به شما اقامت دانشجویی نمیده، یا باید اقامتتون رو تبدیل به اقامت کاری کنید، یعنی اجازه کار بگیرید که اون خیلی کار سختی، اصلا کار راحتی نیست اما غیر ممکن هم نیست، خیلی هم گرفتن. یا اینکه دوباره ادامه تحصیل بدید، مثلا لیسانس رو برید ارشد بخونید و دوباره اقامت دانشجویی بگیرید، یا اینکه خونه بخرید یا ازدواج کنید با یک ترک. پس بزرگترین معضل توی ترکیه الان در حال حاضر برای دانشجوها اینه که زمانی که اینجا فارغ التحصیل میشن، همون روز بعدش که دانشگاه تموم میشه اینا باید برگردن یا اقامتشون رو تغییر داده باشن و اقامتایی که گفتم بگیرن. حالا یه سری شغلا هستن که شما حتی اجازه کارم، یعنی اصلا نمیتونید اون شغلا رو توی ترکیه ادامه بدید، یعنی شما یا باید بری واسه کسی کار کنید یا شهروند دائم ترکیه باشید که بتونید شغل خودتون رو داشته باشید. 4 تا شغل ممنوع توی ترکیه: داروسازی، دندونپزشکی، دامپزشکی و وکالت. شما بعد از فارغ التحصیل میتونید برید برای کسی کار کنید اما خودتون به صورت مجزا نمیتونید دفتر وکالت بزنید یا مطب پزشکی بزنید، دندونپزشکی بزنید، چون باید شهروند بشید، شهروند دائم بشید. اگه بشید مشکل نداره. البته من شنیدم مثلا بعضی از رشته‌ها تو بقیه کشورها اینطوریه، مثلا وکالت، چون معتقدن که شما باید کامل از قوانین اون کشور مطلع باشی که بتونی وکالت کنی، یعنی فقط درس خوندن کافی نیست. حالا بعضی جاها مثلا از شما میخوان که توی سری امتحانا شرکت کنی، مثل آلمان، کانادا، یا مثلا فکر میکنم رشته روانشناسی هم اینطوری باشه واسه بعضی کشورها، میگن بعد آگاه باشی، کامل بشناسی اون فرهنگ و اون کالچر رو، واسه همین اجازه نمیدن. حالا ترکیه جدا از همه اینا میگه تا شهروند دائم نباشی نمیتونی دفتر داشته باشی و کسایی که این رشته ها رو میخونن باید این قضیه رو بدونن که این 4 تا شغل جزو شغل ممنوعه به حساب میاد برای خارجی ها. خب حالا نظر خود من که آقا این دانشجویی یا تحصیل توی ترکیه به درد چه کسایی میخوره؟ من همیشه گفتم اگر شما گزینه غیر از ترکیه دارید 100% اونو انتخاب کنید، به خاطر همین چیزایی که از قبل گفتم. این نظر شخصی منه که شما در هزینه زندگی خب خیلی زیاده. البته هزینه تحصیل تو بقیه کشوران زیاده، اینجوری نیست که فقط تو ترکیه زیاد باشه، ولی حداقلش اینه که شما توی کشور پیشرفته تری میتونید اون تایم 4 ساله رو بگذرونید، یا یه سری دسترسی های بهتری میتونید داشته باشید، یا اینکه مثلا توی بقیه کشورها شما دانشجو میشید میتونید 20 ساعت در هفته کار کنید، اما توی ترکیه سال اول که نمیتونید، سال دوم به صورت پارت تایم 20 ساعت میتونید کار کنید، اونم نه هر کاری، توی خود دانشگاه فقط باید کار کنید، مثلا در که براتون رزومه بشه.
به این صورته. یعنی اما مثلا توی کشورهای دیگه اینجوری نیست. خب شما اجازه کار دارید 20 ساعت از همون زمانی که دانشجو میشید و میتونید خرج و مخارج زندگیتون رو در بیارید. خب واسه همین خب این یه پوینتیه که واقعا باید بهش فکر کرد. از طرفی خب بعضیا هستن میگن آقا ما میخوایم یه جایی تحصیل کنیم بعدش میخوایم برگردیم ایران. یعنی اونقدر براشون مقوله این مهم نیست که، یعنی مقوله مهاجرت صرفا مهم نیست، میخوام تحصیل کنن بعدم به ایران برگردم. خب بله ترکیه خیلی گزینه خوبیه، نزدیکه. بعد بالاخره تبدیل کردن ریال به لیر خیلی بهتره این که ریال به دلار یا یورو تبدیل کرد. آره واسه اونا خوبه. یا اینکه مثلا بعضیا هستن میخوان رشته پزشکی بخونن بعد برن توی خود ایران کارشون رو ادامه بدن. بله اینجا راحت تر، کلا وارد شدن توی دانشگاه اینجا خب خیلی راحت تره. میان اصلا هزینه میکنن، حالا خصوصی یا دولتی، چون گفتم دولتی هم الان دیگه پول میگیره اما نه به اندازه خصوصی، و پزشکیشون رو میگیرن برمیگردن. از دانشجوام که بپرسی اکثرشون میگن که اگه برگردیم به عقب و اگه بتونیم، یعنی اون آگاهی رو داشته باشیم، گزینه بهتری به جای ترکیه انتخاب میکنیم. ولی خب بعضی هم معتقدن که همین اومدن به اینجا باعث شده که مستقل بشن، حالا یه زبان ترکی یاد بگیرن که البته واقعا هم مهمه، واقعا هم پوینت مثبتیه که یهو شما نمیرید توی کشور مثلا دوری مثل کانادا، میاین ترکیه راحت تر میتونید با خانوادتون در ارتباط باشید، در عین حال مستقل بشید، خودتون زندگیتون رو بچرخونید و یه سری یعنی یه جورایی شما رو بسازه. در مورد ارشد من زیاد پیشنهاد نمیکنم که یکی بخواد واسه تحصیل صرفا پاشه بیاد ارشد و ترکیه بخونه، جز اینکه هدفش مهاجرت باشه، بگه 2 سال من میام ارشد میخونم بعدش بتونم تو اون تایم، چون حتما کسی که میاد ارشد کنه ممکنه تجربه کاری هم داشته باشه، تو اون تایم بتونم حالا کار پیدا کنم و بتونم اقامت کاری بگیرم. آره اون منطقیه، ولی صرفا واسه اینکه بیاین تحصیل اینجا کنید، خب چون شما لیسانس رو تمام کردید یه مدرک دارید، میتونید واسه کشورهای دیگه بهتر راحت تر مثلا گزینه‌های بهتری منظورم هست که بتونید اپلای کنید و منطقی نیست که صرفا برای ادامه تحصیل پاشید بیاین تو ترکیه که بعدش هم بعد از اون 2 سال اصلا ندونید میتونید بمونید یا نمیتونید بمونید. مرسی که تا اینجای ویدیو اومدی. لایک و سابسکرایب یادت نره. هر سوالی داری در مورد دانشگاه ها بپرس. ویدیوی بعدی میخوام راجع به این صحبت کنم که شما اصلا چه مدارکی احتیاج دارید، چطوری باید اصلا آپلود کنید، چجوری باید ثبت نام کنید و اینجور مسائل. پس حتما ویدیوی بعدی رو ببین، زنگوله رو روشن کن که اول از همه مطلع بشی. بازم مرسی که تا اینجا اومدی. شاد باشید و خدا نگهدار.